کنفرانس خبری شاهزاده رضا پهلوی در پاریس برگزار می شود با حضور رسانه‌های فارسی زبان، انگلیسی و فرانسه. بله، من دارم تصویر شاهزاده رو می بینم که بله نگاه بکنیم تصاویر رو. شاهزاده رضا پهلوی حالا پشت تریبون قرار می گیرند برای این کنفرانس خبری. شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس مطبوعاتی در پاریس به صورت زنده این کنفرانس رو نگاه می‌کنیم. خانم و آقایان، اعضای محترم رسانه‌های بین‌المللی، عصر شما بخیر. بسیار سپاسگزارم که اینجا هستید. این لحظه‌ای تاریخی است برای ملت ما. من با پیامی به سوی هم‌میهنانم به فارسی آغاز می‌کنم و بعد ترجمه خواهد شد این پیام. هم‌میهنان، ایران عزیز ما به جنگی کشیده شده که بانی آن شخص علی خامنه‌ای و فرقه تبهکار و ویرانگر اوست. او اقتصاد کشور را به ورطه نابودی کشانده، زیرساخت‌ها و منابع ملی را به تاراج برده، ثروت ملت را برای ساخت سلاح هسته‌ای هدر داده، امنیت ایران را در هم شکسته و حاکمیت ملی را از ملت ایران ربوده است. این رژیم شکست خورده، در لبه پرتگاه فروپاشی است و دیگر نباید ادامه پیدا کند. زمان پایان دادن به این تباهی و آغاز دوران نوین ایران است. زمان طلوع دوباره شیر و خورشید ایران. My fellow compatriots, our beloved Iran has been dragged into a devastating. شاهزاده همین پیام رو دارن به زبان انگلیسی میگن. من خلاصه ای رو از این پیام برای شما بگم. در این پیام علی خامنه‌ای و رژیم فاسدش مورد حمله شاهزاده رضا پهلوی قرار گرفتن. شاهزاده رضا پهلوی گفتن که اقتصاد ایران رو خامنه‌ای به فروپاشی رسانده، زیرساخت‌های کشور رو کاملا از بین برده و ثروت کشور رو برای ساختن تجهیزات هسته‌ای به کار برده، امنیت ایران رو در هم کوبیده و عزت رو از مردم ایران گرفته. این رژیم در حال فروپاشی و سرنگونی است و نباید اجازه پیدا بکنه که ادامه پیدا بکنه. حالا لحظه فرا رسیده که این رژیم سقوط بکنه و عصر تازه‌ای برای ایران آغاز بشود. این طلوعی دوباره است برای شیر و خورشید ایران. خانم ها آقایان، در روزهای گذشته من با افراد مختلف هموطنانم در داخل ایران صحبت کردم، با ارتشی‌ها صحبت کردم، با مادرانی که از تهران فرار کردند، افرادی که در کارخانه در تبریز کار می‌کنند، یک فعال امور زنان صحبت کردم. این صداها نماینده مردمی است که در جنگند اما مقاوم. این مردم برای تقاضایی برای آزادی ندارن، اونها برای آزادی خودشون می جنگند. از روز نخست حضور جمهوری اسلامی تا جنبش سبز، تا سال 96، تا آبان 98، تا جنبش زن زندگی آزادی، هزاران ایرانی زندگی خودشون رو برای آزادی ایران دادن. امروز میلیون ها هموطن شجاع من مبارزه خودشون را ادامه میدن. یکی از قصه هایی که من شنیدم بسیار روی من اثر گذاشت. در سپتامبر 2022 جواد حیدری در جریان اعتراض به قتل مهسا امینی به دست جمهوری اسلامی به قتل رسید. خواهرش این مبارزه را ادامه داد. اون یکی از صدها نماینده ملتی است که درگیر شد. وقتی یکی از نیروگاه‌های سرکوبگر به خانه‌اش یورش برد، فریاد زد خدایا کجا بریم تا از این ظلم بگریزیم. همسایه‌هاش یکی یکی بهش پاسخ دادن ما جایی نمیریم، اونا باید برن، این رژیم باید بره. این جملات در جان من طنین انداخت و باید در تمام
دالان‌های قدرت در سراسر جهان طنین انداز بشه. امروز بیش از هر زمان دیگه‌ای روشنه که جمهوری اسلامی در حال فروپاشیه. گزارش‌های موثق حاکیه که خانواده علی خامنه‌ای و خانواده‌های مقامات ارشد حکومت اسلامی در حال آماده کردن خودشون برای فرار از ایران هستند. رژیم در شهرها و روستاهای مختلف به آخر خط رسیده. نیروهای ارتش، نیروهای مسلح اصلا پاشیدند. مردم متحدند و پایه‌های استبداد 46 ساله به لرزه افتاده. این لحظه دیوار برلین ماست. اما مثل هر لحظه از دگرگونی‌های بزرگ، این لحظه با خطرات بسیار همراهه. ما در یک دوراهی تاریخی ایستادیم. یک راه به خونریزی و هرج و مرج می‌انجامد و یک راه دیگر به یک گذار صلح. تفاوت این دو مسیر تنها به یک عاملی بستگی داره. آیا رژیم فعلی اجازه بقا داده خواهد شد بهش یا نه؟ اگه غرب برای نجات این رژیم قدم برداره، نتیجهش تنها خونریزی و آشوب خواهد بود، چرا که این رژیم پس از آن که تحقیر بشه نه تنها تسلیم نمیشه و نه تنها کنار نمیره، بلکه انتقام میگیره. اگه این رژیم باقی بمونه تا زمانی که در قدرته، هیچ کشور و هیچ ملتی در امان نیست، چه در خیابان‌های واشنگتن، چه در پاریس، چه در اورشلیم، چه در ریاض و چه البته در تهران. تنها یک راه برای رسیدن به صلح وجود داره. یک ایران سکولار و دموکراتیک. من امروز اینجا هستم تا آمادگی خودم رو به هم میهنانم بار دیگر اعلام بکنم برای اینکه هموطنانم رو در مسیر صلح و گذار دموکراتیک همراهی کنم. من در پی کسب مقام سیاسی نیستم، بلکه میخوام به ملت بزرگمون کمک کنم تا در این لحظه بسیار سرنوشت ساز راهی به سوی ثبات، آزادی و عدالت پیدا بکنه. به مردم ایران میگم شجاعتتون رو میبینم، دردتون رو حس میکنم. میدونم که در رنج هستید. میدونم بسیاری از شما برای عزیزانتون، فرزندانتون و آیندهتون دلنگرانید. پس امروز با دلی غمگین با شما سخن میگم. سالها، دهها تلاش کردم تا ننگ جنگ هرگز به مرزهای کشورمون نرسه. و حالا دیدن تصاویر مردم تهران که مجبور به ترک پایتخت قشنگمون هستم دلم رو به درد میاره. دیدن انفجارها در اصفهان، مشاهده دود آتش در کناره‌های خلیج فارس، همه اینها و شبیه آنها در نقاط دیگه ایران دلم رو به درد میاره. اما فراتر از اندوه من رو خشمگین میکنه، چرا که این جنگ نتیجه خودخواهی و نفرت و تروریسم یک نفر علی خامنه‌ای، در حالی که او در یک مخفیگاه از این جنگ و ستیز پناه گرفته، تلاش میکنه که این جنگ رو ادامه بده و از ملت به عنوان سپر استفاده بکنه. ولی زمان پایان دادن به این فلاکت فرا رسیده. در نتیجه امروز من یک پیام مستقیم برای خامنه‌ای دارم. کنار برو. اگر چنین کاری بکنی، از محاکمه عادلانه و روندی قانونی برخوردار خواهی شد. چیزی که البته خودت هرگز به هیچ ایرانی فراهم نکردی. و خطابم به دیگر سرکردگان رژیم این هست: اونهایی که دستتون به خون مردم ایران آغشته شده، شما هم باید در انتظار اجرای عدالت باشید. اما در عین حال اشتباهات گذشته در گذارهای شکست خورده رو تکرار نمی کنیم. اون دست از شما که به ملت ایران وفادارید و نه به جمهوری اسلامی، در ایران دموکراتیک آینده جای خواهید داشت، به شرطی که حالا به مردم بپیوندید. انتخاب با شماست. من میدونم که این افسران، این سربازان، این مردان شجاعی وجود دارند، چون اونها با من تماس میگیرن و میگن که میخوان بخشی از نجات ملی باشن. اما حالا به یک هماهنگی منظم و بیشتر نیاز داریم.
بنابراین اعلام می‌کنم که یک کانال رسمی برای نیروهای نظامی، امنیتی و انتظامی ایجاد کردم تا مستقیما با من، با تیمم و با عملیات رو به گسترش ما در تماس باشند. این یک بستر امن هستش که برای مدیریت مؤثر حجم بسیار گسترده ارتباطات و درخواستایی که از سوی جدا شدگان از رژیم دریافت می‌کنیم و کسانی که می‌خوان به جنبش ما بپیوندند. باز هم به آن دسته از اعضای میهندوست نیروهای مسلحمون میگم اکنون زمان پیوستن به ملت است و اگر چنین کنید مطمئن خواهم شد که خدمت شما به ملت ایران فراموش نخواهد شد. و خطابم به جامعه جهانی این است: حالا وقت آن است که کنار مردم ایران بایستید. اشتباهات گذشته رو تکرار نکنید. برای این رژیم نجاتش ندید. درسته و نگرانیتون به جاست که درباره برنامه تسلیحاتی حکومت و حفظ ثبات منطقه نگران باشید، اما تنها یک گذار دموکراتیک در ایران میتونه این اهداف رو به شکلی پایدار تحققش رو تضمین میکنه. برای نمونه تخریب تأسیسات غنیسازی نطنز، اصفهان و فردو، اینها رو در نظر بگیرید. درسته که این اقدام توان غنیسازی هسته‌ای داخل رژیم رو کاهش داده، اما قصد رژیم برای دستیابی و استفاده از سلاح هسته‌ای رو کم نکرده. رژیم که حالا خشمگین‌تر و گستاخ‌تر شده قطعاً به دنبال انتقام جویی خواهد رفت و می‌تواند فناوری هسته‌ای رو از دیگر رژیم‌های وحشی و یاغی مثل کره شمالی بگیره. تخریب تأسیسات هسته‌ای به تنهایی صلح به بار نمیاره، اما مسیری که من پیشنهاد می‌کنم میتونه این صلح رو محقق بکنه. پس با ما همکاری کنید تا گذار مسالمت ما میز رو تضمین کنیم. اکنون زمان تردید نیست. اکنون زمان اقدام اصول محور است. 46 سال پیش هنگامی که پدرم و مادرم و خانوادم کشور رو ترک کردند، سوگندی یاد کردم در برابر خدا و در برابر میهنم که هرگز از ایران و ملت ایران روی نگردانم. از آن روز هر روز زندگیم رو وقف مردم و سرزمینم کردم و امروز آمدم تا این عهد را بار دیگر اعلام کنم و خودم رو در خدمت مردم ایران قرار بدم. من قدم پیش می‌گذارم تا رهبری این گذار ملی را بر عهده بگیرم، نه از سر منفعت شخصی بلکه به عنوان یک خدمتگزار مردم ایران. من برای این گذار و بازسازی ملی یک برنامه روشن دارم. گذار ما و دموکراسی بر 3 اصل بنیادین استوار خواهد بود: تمامیت ارضی ایران، آزادی‌های فردی و برابری همه شهروندان، جدایی دین از حکومت. این ملت ایران خواهد بود که باید رأی خودشون رو در یک همه‌پرسی به آزمون بگذارن. البته چیزی که من میگم فقط چشماندازی از آینده نیست، بلکه برنامه‌ای است برای گذار آرام و منظم و برای تحقق این اهداف. امروز چند گام اولیه رو اعلام میکنم. گام نخست، من نشست وحدت ملی رو برگزار می‌کنم. این گردهمایی شامل کنشگران و گروه‌هایی از طیف‌های فکری متنوع هستند که به اصولی که ذکر کردم در بالا پایبند هستند. اما این نشست محدود به گروه‌های سیاسی نخواهد شد، بلکه فعالان اقتصادی، متخصصان، کارشناسان و سایر گروه‌های تاثیرگذار در جامعه ایران رو هم در بر خواهد گرفت. یکی از اهداف این نشست دستیابی به توافق بر سر نقشه راهی برای گذار دموکراتیک و بازسازی کشوره. گام دوم، همزمان با فرایند دموکراتیک در حال تدوین برنامه‌ای برای اقتصاد و بازسازی ایران هستم. ما طرح شکوفایی ایران رو راه‌اندازی کردیم. برنامه‌ای که جامع است برای بازسازی اقتصاد کشور در 3 مرحله.
در 3 مرحله این برنامه هست. مرحله اضطراری برای 4 تا 6 ماه نخست، مرحله تثبیت 18 تا 24 ماه و مرحله عادی سازی در بلند مدت. طی روزهای آینده تیم کارشناسان ما بر پایه آنچه که گفتم برنامه 100 روز نخست پس از فروپاشی جمهوری اسلامی رو منتشر می‌کنند. ما گروهی از بزرگترین سرمایه‌گذاران، سازندگان، کارآفرینان و کارشناسان جهان رو گرد هم آوردیم. کسانی که به ایران اهمیت میدن و پتانسیلش رو میشناسند. آنها آمادن که تخصص، استعداد و سرمایه خودشون رو برای بازسازی ایران و تبدیل کشورمون رو به یکی از جذابترین بازارهای جهانی به کار بگیرن. ایران جدید رو تصور بکنید. ایرانی آزاد و دموکراتیک، در صلح با همسایگان، موتور رشد و فرصت در منطقه، نماد فرهنگ، نوآوری و غرور در جهان. این آینده در دسترس ماست. ما ملتی بسیار قدیمی، پر افتخار و مقاومیم. وظیفه‌ای که امروز بر دوش ما ایرانی‌ها هستش کمتر از آنچه پیشوایان بزرگ ما اون رو باهاش روبرو بودن نیست. مثل کوروش بزرگ. اکنون که در آخرین گام‌های مسیر احیای کشورمون آزادی و صلح قدم گذاشتیم، کوروش همچنان الهام بخش ماست. به همیهنانم میگویم این لحظه ماست. من با شما هستم. بیایید با هم رستاخیز ایران نوین را رقم بزنیم. سپاسگزارم. آنچه تماشا می‌کنید نشست خبری شاهزاده رضا پهلوی هستش. در پاریس این نشست برگزار می‌شود. با بیانیه شاهزاده رضا پهلوی تمام شد این نشست و باز خواهیم گشت به این نشست به محض اینکه تصاویر مرتبط با کنفرانس خبری شاهزاده رضا پهلوی هم به دست ما برسه. آنچه که تماشا کردید نشست شاهزاده رضا پهلوی بود. من چند یادداشت برداشتم. شاهزاده رضا پهلوی اعلام کردند بار دیگر از نظامیان خواستند که از رژیم جدا بشن. او گفتند که نظامیان بسیاری با او در تماس هستند و میخوان که این کار رو بکنن. شاهزاده رضا پهلوی اعلام کرد که کانال ارتباطی تازه رو برای جدا شدگان از نظام برقرار کردن و اعلام خواهند کرد که میتونن مستقیما با شاهزاده و تیم او در تماس باشن. شاهزاده رضا پهلوی همینطور گفت که اطلاع دقیقی داره که نشان میدهد که مقامات حکومت اسلامی در حال جمع کردن بند و بساط خودشون برای خروج از ایران هستند. شاهزاده رضا پهلوی همینطور گفتند که به زودی یک نشست ملی رو برگزار خواهند کرد با حضور گروه‌های مختلف سیاسی و شاهزاده رضا پهلوی گفتند که در این نشست قرار نیست فقط گروه‌های سیاسی شرکت داشته باشند بلکه متخصصان هم قرار هست که شرکت بکنند برای آنچه که گفته شد که در واقع برنامه‌ریزی برای آینده ایران هستش. شاهزاده رضا پهلوی گفتند که گذار برنامه ایشون برای رسیدن به دموکراسی شامل تمامیت ارضی هستش. در واقع بر 3 اصل استوار هست: تمامیت ارضی ایران، آزادی‌های فردی، برابری همه مردم و جدایی دین از حکومت. او همینطور به خامنه‌ای گفتن اگر الان کنار بکشه تضمین میکنه که یک دادگاه عادلانه برای او باشد که او را محاکمه بکنند. همینطور به مقامات حکومت گفتن که اگر دستتون به خون مردم ایران آلوده باشه به هر حال باید محاکمه بشید، ولی این محاکمه از جنس محاکمه‌های دیگری که در سایر کشورهای جهان با صلح همراه نبوده نخواهد بود. شاهزاده رضا پهلوی همینطور از سایر ارتشیان، افسران و کارگزاران حکومت اسلامی بهشون گفتند که اگر که دستتون به خون مردم آلوده نباشه حتما مطمئن خواهند شد که در جریان پیوستن به مردم ایران حتما آینده‌ای در انتظارشون هست. شاهزاده رضا پهلوی همینطور یادداشت کردم اینجا گفتند که در برنامه‌ای که ایشون دارن یک مرحله اضطراری هست 4 تا 6 ماه نخست بعد از فروپاشی جمهوری اسلامی و بعد یک مرحله تثبیت هست 18 تا 24 ماه بعد از اینکه قدرت به هر حال منتقل شد و بعد در بلند مدت هم مرحله عادی سازی هستش. ایشون گفتن که یک طرح
100 روزه برای 100 روز نخست سقوط حکومت اسلامی دارن. بعد از سقوط حکومت اسلامی که تیم کارشناسی ایشون روش کار کردن، ایشون گفتن که با افراد مختلف، سرمایه گذاران ایرانی ها و خارجی هایی که در سراسر جهان هستند صحبت کردند و اونها خیلی هیجان زده هستند که تخصصشون، استعدادشون و سرمایهشون رو برای بازسازی ایران و تبدیلش به یکی از جذابترین بازارهای بین‌المللی اونطور که خودشون گفتن به کار بگیرن. شاهزاده رضا پهلوی همینطور یک بخش از پیامشون رو در واقع گفتن که ایران آینده در صلح با همسایگانش خواهد بود، جایی خواهد بود برای رشد و فرصت در منطقه، نماد فرهنگ خواهد بود، نوآوری خواهد بود و غرور در جهان. و شاهزاده به مردم ایران هم بار دیگر گفتند که آنطور که کوروش بزرگ قدم برداشت در راه صلح، ملت ایران هم بار دیگر باز قدم برخواهند داشت به سوی صلح و دموکراسی. میبینم که همکارانم سالومه سیدنیا و تینا منتظر هستم. من صدای خودم رو در ضمن نمیشنوم و صدای اتاق فرمان رو اگر که همکارانم این رو هم تصحیح بکنن ممنون میشم، برای اینکه میخوام حتما بشنوم صدایشون. بله درست شد، بله سپاسگزارم از شما. به هر حال پیام شاهزاده رضا پهلوی بودش که از پاریس اون رو به صورت زنده برای شما پخش کردیم. پیام ایشان خطاب به مردم ایران به فارسی بود و خطاب به جهان، به مردم جهان گفتند که به دولت‌های جهان گفتند که با توجه به اینکه همیشه سعی کردن از بیم آنچه که از عدم ثبات در منطقه مینامند هیچ وقت کمک نکردند به روند گذار به دموکراسی، از دولت‌های بین‌المللی خواستند که در واقع این کار رو انجام بدهند. من میدونم که تینا و سالومه هم قرار هست تلفن‌های شما رو جواب بدهند. پخش زنده کنفرانس خبری شاهزاده رضا پهلوی رو شنیدید. اجازه بدید به خبرها هم من یک نگاهی بندازم. برق مناطقی از شمال تهران به دلیل موج انفجار دوباره قطع شده. شرکت توانی روبروی من هست، شرکت تولید و انتقال برق، اعلام کرده به دلیل موج انفجار ناشی از حمله اسرائیل به شمال تهران یکی از خطوط اصلی تامین کننده برق شمال پایتخت دچار آسیب شده و برق بخشی از مناطق 2 و 3 قطع شده. به گفته توانی ماموران مشغول تلاش برای وصل مجدد برق در این منطقه هستند. عباس عراقچی ما میدونیم که با پوتین دیدار کرده. وزیر خارجه بریتانیا گفته که به عباس عراقچی پیامی منتقل شده است درباره ترغیب ایران به حل مسئله هستی از راه دیپلماتیک. قرار هست که این پیام رو او به خامنه‌ای بدهد. وزیر خارجه بریتانیا در ابراز نظر یا اظهار نظری کاملاً غیر منتظره گفت که رهبر جمهوری اسلامی میتونه تایید بکنه که در پناهگاه و رساندن پیام به او کار ساده‌ای نیستش. خبر دیگری که بسیار مهم بود، بخشی از زندان اوین مورد هدف قرار گرفته بود، دروازه زندان اوین مورد هدف قرار گرفته بود و میدونیم که خبرگزاری‌های حکومتی هم این رو تایید کردن. اجازه بدید که بریم سراغ همکارانم سالومه و تینا که آماده هستند تا تلفن‌های شما رو پاسخ بدهند. تینا و سالومه و شما. من باز خواهم گشت بعد از این برنامه با تازه ترین خبرها. درود بر شما، به همه بینندگان خوب شبکه من و تو. یک بار دیگه در کنار شما هستیم که صدای شما باشیم، با ما تماس بگیرید. به خصوص امروز که از پرتلاطم‌ترین روزهای جنگی رو داشتیم. ویدیوهای زیادی امروز من دیدم گذاشتن از تهران، کرج. ممنون میشیم که با ما زودتر تماس بگیرید. یه مقداری خب اینترنت یه کوچولو بازتر بوده، تونستیم خیلی ویدیو دریافت بکنیم. من خودم خیلی پیام گرفتم موقعی که به خصوص کرج رو زدن در اینستاگرام. خیلی از دوستان پیام میزدن میگفتن ما خوبیم، میدون سپاهو زدن ولی ما خوب هستیم، با دوستامون حرف زدیم اونا هم اوکی هستن. حالا پیامشون در طول برنامه براتون میخونم، اما قبل از هر چیزی بریم سراغ تینا، چون میدونم پیام شاهزاده رضا پهلوی رو شنیدید. میخوام که تینا یه مقداری در موردش برامون صحبت. بله حتما. من یه سری نکاتی رو در طول پیام که ترجمه می‌کردیم اینجا نوشتم. به نظرم که شاید یکی از درخشانترین سخنرانی‌های شاهزاده رضا پهلوی بود، درخشانترین و میشه گفت متفاوت‌ترین، به خاطر اینکه ما در یک لحظه و یک دوره کاملا متفاوتی هستیم که بیش از هر زمان دیگه‌ای اون
حالا اون چیزی که قبلا شاید همه احساسش میکردن و میخواستنش که به صورت رویای براندازی بود، لحظه به لحظه بیشتر به واقعیت نزدیک میشه و ایراد این سخنرانی در این زمان به نظر من اهمیت بسیار زیادی داشت. دوست دارم البته صحبت‌های هم‌میهنانمون رو بشنوم، اما اگر بخوام یه مروری کنم به مهمترین نکات این سخنرانی، اولا این که اشاره ایشون ابتدا به ریشه این بحران، یعنی تقابل مستقیم با ریشه بحران و عامل اون که در واقع شخص علی خامنه‌ای و اون فرقه تبهکاری هستش که در کنارش باش همکاری میکنن و در واقع یه اشارهشون به این که اینها حاکمیت ملی ایران رو ربودن و ایران رو به سمت نابودی بردن. این به نظر من بسیار بحث مهمیه. اون چیزیه که حتی هم‌میهنانمون در این دوران اگر نگران هستن باید مرتب خودشون به خودشون یادآوری کنن. من همکارانم دارن میگن که بخش پرسش و پاسخ هم شروع شده و من منتظر همکارمون علی همدانی هستم که حضور پیدا کنه که بتونیم به صورت زنده پخش بریم با هم دیگه ببینیم. همکار من به زودی حاضر میشه. Au fait, mener la main de fer contre notre propre concitoyen pour pouvoir exporter une idéologie à travers le monde, soutenir à travers le terrorisme et la menace nucléaire. Tout ceci n'est pas l'option finale pour délivrer ce pays, non seulement en vue de liberté, mais aussi de stabilité et de paix régionale. Aujourd'hui, nous voyons que des pays qui ont été obligés de réagir contre la menace de ce pays ont dû prendre les mesures nécessaires, mais on voit très bien que les cibles ne frappent pas le peuple ou les intérêts nationaux, mais tout ce qui est les instruments de menace ou de répression du régime, notamment aujourd'hui même. Le site frappé de Basij, qui est, comme vous savez, un des éléments que le régime a toujours utilisé pour la répression intérieure, ainsi que une des structures de gardiens de la révolution à Téhéran aussi comme méthode de répression, la porte de la prison de Evin, comme vous savez où se trouve la majorité de nos prisonniers politiques. Tout ceci montre que c'est ciblé envers l'affaiblissement du régime. بله، تصاویری که می‌بینید از پاریس هست و شاهزاده رضا پهلوی در حال پاسخ دادن به یک خبرنگار فرانسوی زبان هستند. شاهزاده رضا پهلوی دارن توضیح میدن که چگونه جمهوری اسلامی ایران رو بارها به جنگ کشانده است. اشاره کردن شاهزاده رضا پهلوی به جنگ ایران و عراق. اشاره دارن میکنن شاهزاده رضا پهلوی به جنبش مهسا امینی و اینکه مردم ایران همواره از نخستین روزها جنگیدند با رژیم جمهوری اسلامی. رژیم همواره سرکوب کرده جمهوری اسلامی، سرکوب کرده مردم رو با اعدام. شاهزاده رضا پهلوی گفتن که این روزها روزهای آخر جمهوری اسلامی هست و ما به قدم آخر قبل از آزادی من روزهایی رو به یاد دارم که مردم در ایران مرگ بر شاه میگفتند. حالا امروز دارم میبینم که همین آدم ها مرگ بر خامنه ای میگن. همینطور میگن مرگ بر دیکتاتور. شاهزاده رضا پهلوی میگن که appel à la chute du dictateur, ça veut dire quoi? Ça veut dire fin à ce régime. Aujourd'hui, nous sommes le plus proche possible. شاهزاده رضا میگن که امروز مردم فهمیدن که این رژیم دیکتاتوری هست و دارن باش مبارزه میکنن. Préparent déjà leur fuite. Et aujourd'hui, nous voyons que des éléments militaires, police. این رژیم بسیار نظامی و امنیتی هستش. Au lieu d'être devant ou contre le peuple, il veut se rallier au peuple
شاهزاده رضا پهلوی در کنفرانس خبری که تماشا می‌کنید هستند، از پاریس گفتگو می‌کنند با خبرنگارانی که دعوت شدند از رسانه‌های مختلف جهانی. چندین رسانه از جمله تلویزیون‌های بریتانیایی مشغول پخش این کنفرانس خبری هستند. تلویزیون جی بی نیوز رو دارم می‌بینم که این تصاویر رو داره زنده پخش می‌کنه. شاهزاده رضا پهلوی در حال صحبت با یک خبرنگار فرانسوی هستند که گفتش که انقلاب اسلامی رو هم پوشش داده و براش جالب بودش که مرگ بر شاه حالا مرگ بر خامنه‌ای تبدیل شده. شاهزاده رضا پهلوی همینطور گفتن که مردم امروز شعار مرگ بر دیکتاتور هم میگویند. تیم روز هستم از پولیتیکو. من تیم روز هستم از پولیتیکو. ایالات متحده وزیر خارجه‌اش و همینطور اسرائیل گفتند که تغییر حکومت در واقع هدف این جنگ نیست. آیا شما میخواین که هدف این جنگ و نبرد تغییر حکومت باشه و به ویژه آیا میخواین که ارتش آمریکا در خیابان‌های تهران بجنگن؟ من در تمام طول این سالها بارها گفتم که هیچ وقت نمیخوام ارتش کشوری پاش رو در خاک من بگذاره و من هیچ وقت نخواستم که جنگی باعث تغییر رژیم باشه. ولی سوال اینه که آیا این کشورها میتونن بفهمن که تغییر رژیم در واقع قصد مردم ایران و هدف مردم ایران هست و بسیار مهم هست که بالاخره روشن بشه که این دولت‌های غربی کدام طرف می‌ایستند. آیا این رژیم‌های غربی در کنار رژیم جمهوری اسلامی می‌ایستند به بهای جان مردم یا حالا وقت آن است که این موقعیتی طلایی و تاریخی هستش برای اینکه پایانی بنهیم بر پایان این رژیم ستمگر و ظالم که مردم کشور خودش رو میکشه و همینطور پایانی بگذاریم بر تمام تهدیدهایی که این رژیم در طول سالها علیه جهان کرده. کشورهای جهان باید بفهمند که با تغییر این رژیم همه چیز تغییر خواهد شد. در نتیجه این رژیم‌های غربی، این حکومت‌های غربی باید قبول بکنن که این حکومت باید برود تا دنیای بهتری بشود. در نتیجه ما باید با هم کار بکنیم که اولا تضمین بکنیم مردم ایران به یک آزادی و دموکراسی برسن و دوم این که در نتیجه این آزادی کشورهای جهان راحت بشن، خلاص بشن. در نتیجه رفتن این رژیم تمام تهدیدهایی که این رژیم با بقای خودش به دنیا تحمیل کرده خواهد رفت. سلام، نیلوفر پورابراهیم هستم از ایران اینترنشنال. سوالم رو به فارسی میپرسم. خواهش می‌کنم بلندتر صحبت کنید، صداتون نمیاد. الان بهتره؟ بهتر. سوال اولم در مورد نگرانی‌های بعضی از مردم در داخل ایرانه. وقتی که میگید که زمان فروپاشی نزدیکه یا به خیابون‌ها بیاین و مبارزه کنین، خیلی‌ها نگرانن و معتقدن که در شرایطی که زیر بمباران هستن و حتی راهی برای خبردار شدن از این حملاتی که داره میشه برخلاف مثلا اسرائیل ندارن. آیا این درخواست از اونها برای چنین چیزی درسته یا نه؟ گروه‌هایی که در واقع گروه‌های مثل گروه‌های چپ چنین سوال‌هایی رو می‌پرسن، انتقاداتی رو دارن. در مورد این خواستم اگر ممکنه توضیح بدید. سوال دیگه هم در مورد فعالیت‌هایی بود که امروز اعلام کردین، مثلا تشکیل کانالی که گفتید برای پیوستن کسانی که می‌خوان بپیوندن یا اجلاس اتحاد ملی که گفتین تشکیل میدین. چه کارهایی در زمینه اینها تا اینجا آغاز شده؟ چه زمانی طول می‌کشه تا به طور کامل انجام بشه؟ و آیا با دولت‌های غربی یا نمایندگانی در داخل کشورهای اروپایی و غربی در ارتباط هستید برای برنامه‌هایی که دارید برای کمک به مردم ایران و دقیقاً صحبتی که کردید برای اینکه اون نگرانی از ماندن جمهوری اسلامی به وجود نیاد یا این جلیقه نجاتی که میگید برای در واقع جمهوری اسلامی نفرستن؟ اول از همه بگم که شما درجه هوشمندی و هوشیاری همیهنانمون رو دست کم نگیرید. کاملا میدونن که چه زمانی میتونن حرکتی رو انجام بدن و طبعا در شرایطی که درگیری نظامی هستش خب بهترین فرصت برای این کار نیست، ولی زمانش خواهد رسید. آنچه که مسلماً دارن تشخیص میدن این هستش که تمام عوامل سرکوب نظام رو دارن کم کم در مقابل خودشون دیگر نمیبینن و این باز دوباره کمک میکنه به اینکه این فرصت فراهم بشه برای اون
جنبش نهاییشون. در ارتباط با اون چیزی که اشاره کردید، خب طبعا در روزهای آینده با جزئیات بیشتر نحوه عمل و برنامه‌هایی که در نظر داریم بیشتر مطرح خواهد بود برای رسانه‌ها و برای افکار عمومی و به طور کلی این برنامه‌ریزی رو داریم ادامه میدیم در جهت اون چیزی که امروز در سخنرانیم بهش اشاره کردن. و نهایتاً در ارتباط با جامعه بین‌المللی من فکر کنم که در همین چند هفته اخیر کلاً دیدگاه و برخورد خیلی از دولت‌ها و یا سرانی که تا به حال اصل این که شاید این رژیم تغییر پیدا کنه رو رادارشون نبود، اکنون می‌بینم که اتفاقاً این مسئله داره خیلی جدی‌تر از قبل مطرح میشه و دیگر مسئله فقط این نیست که خب این نظام هست بهتره باهاش تعامل بکنیم یا مماشات بکنیم، بلکه این نظام در حال فروپاشی است و اجباراً بایستی فکر بکنن که پس از این نظام چه اتفاقی خواهد افتاد. و هم از روی کنجکاوی و هم از روی نگرانی وارد صحبت خیلی مستقیم‌تر از قبل با خود من یا تیم من و دیگران شده‌اند و به نظر من این بیشتر برای همیهنانمون در داخل میگم که بالاخره نه تنها صداشون رو بیشتر امروز داریم میرسونیم که به چه شکلی جهانیان میتونن در حمایت از مردم ایران و خواستشون کمکی باشن، ولی اون توجهی که تا به حال خیلی کمتر بوده امروز روز به روز داره مشهودتر میشه، به خصوص در این روزهای اخیر. Monseigneur, de nombreuses chancelleries, notamment européennes, کنفرانس خبری زنده شاهزاده رضا پهلوی رو تماشا می‌کنید. این کنفرانس از پاریس مستقیما پخش می‌شود و ما آن را زنده برای شما پخش می‌کنیم. کنفرانس زنده شاهزاده رضا پهلوی رو تماشا می‌کنید بینندگان گرامی. cette prudence, si l'on est optimiste dans les termes, ou cette complaisance, si on veut être un peu plus sévère? Patrick, c'est pas du nouveau. On se connaît depuis qu'on se connaît, presque plus de 40 ans, je dois dire. Mais qu'est-ce qui change, au fait? C'est le fait que, peut-être que jusqu'à présent, où on parlait d'une politique d'apaisement, en oubliant پهلوی در این کنفرانس پاسخ به پرسش‌های مطبوعات می‌دهند. چندین رسانه بین‌المللی به طور همزمان این کنفرانس رو پخش می‌کنند. بینندگان گرامی، ما هم این کنفرانس رو پخش می‌کنیم و بعد از پایان پرسش و پاسخ شاهزاده رضا پهلوی با مطبوعات فرصتی خواهید داشت تا شما هم تماس بگیرید و نظرات خودتون رو درباره آنچه که شنیدید در مورد پیام شاهزاده رضا پهلوی خطاب به مردم، پیام شاهزاده رضا پهلوی به نیروهای نظامی و انتظامی و علی خامنه‌ای و همینطور پیام شاهزاده رضا پهلوی درباره برنامه ایشون در آینده مطرح بفرمایید. کنفرانسی که تماشا می‌کنید کنفرانس زنده شاهزاده رضا پهلوی است که در پاریس برگزار می شود. در مورد شاهزاده رضا پهلوی شاید این برای بینندگان ما جالب باشه، به ویژه در ایران که شاهزاده رضا پهلوی از نخستین روزهایی که آموزش ایشان به عنوان مقام ولایت عهد در ایران آغاز شد به هر سه زبان، فارسی، فرانسه و انگلیسی درس می‌خوندن. شاهزاده رضا پهلوی همواره مورد توجه مطبوعات بین‌المللی بودند و در تمام طول 46 سال گذشته در گفتگو با رسانه‌های بین‌المللی نقطه نظرات خودشون رو درباره آنچه که در ایران و جهان می‌گذرد در اختیار مطبوعات قرار دادند. Mais c'est d'acquiescer la demande d'un peuple qui veut être libéré et qui veut savoir si le monde libre est avec eux. بینندگان گرامی، آنچه که تماشا می‌کنید کنفرانس زنده شاهزاده رضا پهلوی است که زنده از پاریس پخش می‌شود. Thank you. Rob Hastings from the iPaper in the UK. راب هیستینگ از آیپیپر هستم در بریتانیا. نخست وزیر بریتانیا کیر استرمر خواستار کاهش تنش شده و بریتانیا گفته که می‌خواهد که یک مذاکره باعث پایان این جنگ بشود. کیر استرمر از تغییر حکومت حرف نزده. همینطور امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه هم گفته که تغییر رژیم خطرناکه. آیا شما می‌خواین با مقامات اروپایی مثل امانوئل مکرون و نخست وزیر بریتانیا صحبت بکنید؟ اصلا چی می‌خواین بهشون بگید؟ چرا فکر می‌کنید؟ چطور می‌خواین براشون توضیح بدید که به باور شما تغییر رژیم یک اقدام مثبت هست؟ و فکر می‌کنید چطور میشه به این ناباوری اروپایی‌ها به تغییر رژیم پایان داد؟
من همواره این پیام رو به مقام‌های بین‌المللی دادم برای چندین سال. اونها خودشون میدونن و چیزی که باید بدونن اینه که حالا شرایط تغییر کرده. شرایط بسیار تغییر کرده. The level of fragmentation of the regime and its near collapse, which is very near, the fact that the regime is completely dismantled in its این جنگ کاملا همه چیز رو تغییر داده و حالا اصلا مشخص است که این رژیم بتونه خودش رو نگه داره یا نه و ما همواره تلاش کردیم که با نافرمانی مدنی و یک جنبش نافرمانی مدنی بجنگیم با حکومت اسلامی. پیام من مانند 20 سال گذشته، همه سالهای گذشته یکسان مانده، ولی حقیقت اینه که به خاطر شیوه این رژیم و خطری که همیشه جهانیان حس کردن از گروگانگیری و کارها که این رژیم کردن، همیشه دولت‌های غربی تلاش کردند که دوری بکنن از گفتگو با فردی مثل من. ولی به نظر میرسه که این مورد داره تغییر میکنه در طول سالهای گذشته. به نظر میرسه که این مکانیزم تغییر کرده و دولت‌های غربی بیشتر میخوان با ما گفتگو بکنن و دارن سعی میکنن بفهمن که چطوری میتونن به ما کمک بکنن و به نظر من این پروسه‌ای هستش که باید در موردش گفتگو بشه و اصلا مهم نیستش که در مورد تغییر رژیم ما چی میگیم. مهم اینه که در حال حاضر دولت‌های غربی باید بدونن که چطور میتونن به طور فوری به ما کمک بکنن، به خاطر اینکه این رژیم اگر که نجات پیدا بکنه مردم رو خواهد کشت، انتقام خواهد گرفت، اینترنت رو قطع کرده، تلفن‌ها رو قطع کرده. این حکومت میخواد انتقام بگیره از مردم. این رژیم از آمریکا و اسرائیل نمیترسه، ترس این رژیم از مردم هستش. من این چیزی هستش که میخوام مقام‌های غربی در واقع تشخیص بدن و ببینن و دنیای آزاد باید بفهمه که فاصله میان مردم ایران و دنیای آزاد سدی است به نام جمهوری اسلامی. به ملتی اطمینان بکنید که میخوان زندگی صلح‌آمیزی داشته باشن. اونها نمیخوان جنگ با اسرائیل داشته باشن، با آمریکا، با کشورهای عربی. این حکومت از روز اول از 46 سال پیش سوال مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل داده. مردم ایران میگن ما میخوایم با همه دنیا دوست باشیم، ما میخوایم روابطی خوب داشته باشیم با همه جهان. این به هر حال به رهبران جهان بستگی داره که به مردم ایران اعتماد بکنن و به هدف مردم ایران اعتماد بکنن و تفاوت این خواهد بودش که فرصت دارن رهبران جهان که در طرف درست تاریخ بایستند. نباید به این حکومت اجازه حیات و بقا دادش، باید به مردم کمک کرد. این فقط کمک به مردم این نیست، این کمک به خود این رهبران و کشورهای غربی هم هستش. تا زمانی که این جمهوری اسلامی باشه به تهدیدش علیه جهان ادامه میده. این حمایت و این شرایط فقط درباره این نیستش که در واقع ما تغییر رژیم بدیم، ما برنامه برای آینده داریم. من فکر می‌کنم دیگه سوال این نیست که آیا باید تغییر رژیم صورت بگیره یا نه. تغییر داره اتفاق میفته. حالا سوال اینجاست که آیا این گذاری مسالمت آمیز بر اساس مذاکرات و گفتگو و حمایت کشورهای مختلف از شیوه‌های مختلف باشه یا نه. من فکر میکنم که این تضمین خواهد کرد یک موقعیت برد رو برای هر دو طرف. سپاسگزارم از شما. من از کانال 14 اسرائیل هستم که با شما صحبت میکنم. آیا شما با مقامات اسرائیل یا نمایندگان اسرائیل در تماس هستین و چطور رابطه آینده اسرائیل و ایران رو در دوران پس از جمهوری اسلامی خواهید دید؟ و ما میدونیم که چندین بار تلاش شده از داخل ایران که جنبش ها حکومت رو بندازن. الان وضعیت چطوره؟ بله، هم خود من هم نمایندگان من با نمایندگان اسرائیل در تماس بودیم. همونطور که میدونید 2 سال پیش من به اسرائیل سفر کردم، با مقامات ارشد اسرائیل گفتگو کردم و براشون توضیح دادم که آینده ایران چطور خواهد بود و
و بهشون گفتم که بدون حکومت اسلامی در آینده شرایط ایران و روابط ایران در منطقه چطور خواهد بود. من گفتم که پیمان ابراهیم چطور میتونیم اون رو به پیمان کوروش تبدیل بکنیم و ایران و اسرائیل با هم دوست باشن و سرانجام ما بتونیم کشوری رو داشته باشیم که همه همسایگانش دوست باشن و در صلح. بله البته این دفعه فرق میکنه، همونطور که شما گفتید. همونطور که گفتم ما چندین و چند خیزش داشتیم در طول 10 سال گذشته. مهسا امینی زن زندگی آزادی آخرینش بود. همه اون انسان‌های قهرمانی که کشته شدند نمیدونستند که چه خواهد شد، اما جنگیدن همونطور که مردم امروز دارن می‌جنگن. اما این دفعه تفاوت این هستش که دستگاه سرکوب رژیم رو می‌بینن مردم که به شدت منهدم شده، به شدت سرکوب شده و به شدت ضعیف شده و این به مردم ایران کمک میکنه که با خنثی کردن دستگاه سرکوب رژیم که همیشه چپ و راست آدم‌ها رو می‌کشتن، همیهنان من رو می‌کشتن، حالا شاید ضعیف‌تر شده باشن و این دفعه مردم ایران میگن که شاید این دفعه فرصتی داشته باشیم. ما بارها بالا و پایین‌های متفاوتی در تاریخمون دیدیم، در تاریخ جهان هم این اتفاق افتاده، اما در نهایت دیوار برلین پایین آمد، شوروی فرو ریخت. لخ والسا و نلسون ماندلا من مطمئن هستم که نمیتونستند بدون اینکه همبستگی کشورهای جهان رو داشته باشند به نوعی به هر حال نمیتونستند موفق بشن. مردم ایران هم از کسی نمیخوان که بیان این کار رو براشون انجام بدن. اون چیزی که اونا میخوان اینه که برای مردم ایران بسیار بهاش کمتر خواهد بود اگر این بار شما با ما باشید، به جای اینکه سیاست مذاکره و دیپلماسی رو با این رژیم پیش بگیرید. برای اینکه اگر که این رژیم بمونه از مردم انتقام خواهد گرفت، نفرتش رو ادامه خواهد داد و مردم رو بیشتر سرکوب خواهد کرد. در نتیجه برای مردم ایران و برای صلح باید یادم باشه که این دفعه این فرصت رو داریم. ما هر کاری که لازم باشه به عنوان ایرانی خواهیم کرد. ولی نتیجه این تغییر این دفعه این خواهد بودش که به محض اینکه این تغییر انجام بشه تمام تهدیدهایی که این جمهوری اسلامی در تمام طول این سالها با برنامه هسته‌ایش، با ایدئولوژی افراطیش و با تهدیدهایی که در دور و بر کرده و تروریسم کرده، اینها همه خواهد رفت و فرای از امنیت و ثبات، همینطور اقتصاد جهان رو ما بهتر خواهیم کرد، به خاطر اینکه ایران بخشی از کشور جامعه جهانی خواهد بود، به خاطر اینکه دیگه اون وقت ایران تحت حکومت یک رژیم مافیایی فاسد نخواهد بود. با در مورد حکومتی صحبت نمی‌کنیم که نیروهای نیابتی داشته باشه یا دنبال بلندپروازی هسته‌ای بره. ما یک دولت ملی خواهیم داشت که برای شکوفایی ملی خودمون قدم برخواهیم داشت و همینطور به دنیا خواهیم گفت که ایران، همینطور که در سخنرانیم گفتم، ایران پتانسیل بسیار بزرگی برای رشد داره که برای دنیا هم منفعت خواهد داشت. شما با یک مافیای فاسد در واقع روبرو نخواهید بود. شما با کشوری روبرو خواهید بود که قانون مدار خواهد بود و مطابق استانداردهای بین‌المللی قدم برخواهد داشت. این در واقع چیزی که دنیا باید بفهمه و این در واقع همون مذاکره‌ای هست، همون گفتمانی هست که ما در واقع با کشورهای دنیا داریم و تلاش می‌کنیم که ببینیم چطور می‌تونیم این پیام رو به جهان بدهیم که در دراز مدت این تغییر در ایران میتونه به نفع دنیا باشه. من فکر می‌کنم که در طول چند ماه آینده این رو خواهیم دید و من مطمئن هستم که هر بار توضیح بیشتری برای شما خواهم داد. من از روزنامه سان هستم. آیا فکر می‌کنید که جمهوری اسلامی بسیار الان عصبانی هستش و خطرناکتر هستش برای اینکه بمبی رو جای منفجر بکنه یا برنامه هسته‌ایش رو پیش ببره؟ تا چه اندازه رژیم جمهوری اسلامی رو الان رژیم خطرناکتری می‌بینید؟ As far as the existing infrastructure that the regime has had, clearly has been severely
همونطور که ما میدونیم به هر حال زیرساخت‌های تسلیحاتی حکومت اسلامی به شدت ضربه خورده، اما به خاطر اینکه اما همونطور که گفتم هدف قرار گرفتن و منهدم شدن تجهیزات غنیسازی اورانیوم به این معنا نیست که جمهوری اسلامی دنبال برنامه هسته‌ایش نره. همیشه میتونه بره سراغ یک رژیم مثل کره شمالی. تا زمانی که این رژیم وجود داره ما نباید فریب بخوریم و فکر بکنیم چون منهدم شده از غنیسازی اورانیوم این رژیم آرامتری خواهد بود. ممکنه که تأخیر بندازه دستیابی رژیم رو به بمب هسته‌ای، اما این به این معنا نیستش که در آینده این رژیم نخواد که دستیابی داشته باشه. این رژیم زخمی است. برای همین است که من میگویم که این فرصت استثنایی هستش. این رژیم در حال حاضر بسیار تضعیف شده و نقاط بسیار حساس سرکوب و ردیابی و رصد آزار و اذیتش رو از دست داده و همینطور در حال فروپاشی هستش. برای همین میگم که این پنجره نایاب و بسیار ناب و طلایی است. ولی هرگز نباید فریب بخوریم که اگر که این حکومت خواست مذاکره بکنه یا راههای دیپلماتیک رو پیش بگیره ما باید فریبش رو بخوریم. ما باید روی خودمون رو به سوی مردم بگیریم و به مردم ایران اطمینان بکنیم. این فرصتی است برای آنکه بفهمیم که چون رژیم بسیار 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 شکننده شده به مردم ایران این فرصت رو بدیم که بدرخشن و این رژیم رو سرنگون بکنن، به جای آنکه فکر بکنیم با مذاکره میشه تنش‌ها رو کاهش داد. همونطور که بارها گفتم در دی ان ای این رژیم خشونت، ترور و خشم هست. I begin to detect more and more coming from governments that until now were just stuck on that status quo and are thinking finally that من فکر میکنم که روز به روز بیشتر این احساس رو میکنم به جای اینکه فیکس شده باشن و روی مذاکره تمرکز داشته باشن حالا دارن میفهمن که راه دیگری هم وجود داره و این فکر میکنم که یک بسیار نقطه مهمی هستش. بسیار سپاسگزارم.